سلام، سلیمی هستم. رسیدیم به تمرین 4. توی این تمرین گفته برنامه بنویسید که 4 عدد بگیره. 4 عدد رو از ورودی یعنی بگیریم و اولین عدد زوج در میان آنها رو نمایش بدیم. خب اولین عدد زوج که توی اونها پیدا کردیم اونو چاپ بکنیم. بسیار عالی. بریم سراغ نوشتن برنامه. ببین من اینجا چند تا مثال آوردم. فرض کنید که ورودیه که کاربر میده مثلا این عدد باشه 8 3 4 2. گفته که 4 عدد از ورودی بگیره اولین عدد زوجی که پیدا میکنه. خب توی این مثال 8 رو پیدا میکنه و 8 رو توی خروجی چاپ بکنه و برنامه تموم بشه. حالا یه سری عدد دیگه، 4 تا عدد دیگه. اگه کاربر اینجوری عددش رو وارد کنه، خب برنامه ما باید اولین رو چک کنه، زوج نیست، باش کاری نداری، میاد رسید به اولین عدد زوج 16 رو باید چاپ کنه و دیگه برنامه تموم بشه، یعنی بقیه رو دیگه چک نکنه. گفته اولین عدد زوج. توی این مثال اگر کاربر اینطوری عددش رو وارد کنه، یعنی هر 4 تا رو فرد وارد کنه، اصلا عدد زوجی وجود نداره، خب این رو هم برنامه ما باید تشخیص بده، یه پیغام بده که بگه اصلا عدد زوجی وجود نداشت که بخوایم چاپ بکنیم. خب ببینید تو همه این 3 تا مثال یک حالت فقط از بین اینها داره اتفاق میفته، یعنی ما تک تک اینا رو که چک میکنیم به محض اینکه یکیش زوج بود باید اون شرط برقرار بشه و بقیه دیگه چک نشن و حتی حالت آخر اون الزیه که میذاریم، یعنی اگر هیچ کدوم اینها زوج نبود اون الزه اتفاق بیفته، یعنی یه حالت از بین چند حالت. اینجاست که از الزیفای نردبانی باید استفاده کنیم. خب برای اینکه توی وقت صرفه جویی کنیم من این 4 تا عدد رو قبلا از ورودی دستوراتش رو نوشتم، ادامهش رو با هم دیگه میریم جلو. خب 4 تا ورودی گرفتیم، حالا باید دونه دونه ورودیامون رو چک کنیم. یعنی چی بگیم؟ بگیم اگر نام یک ما بخوایم ببینیم زوج هست یا نه. چطوری بفهمیم یه عدد زوجه؟ کافیه که باقی مانده صحیحش رو با چی بگیریم؟ با 2 بگیریم. بگیم اگر نام 1 درصدش با 2 مساویه با چی شد؟ 0 شد، یعنی عدد زوجه. شما فرض کنید مثلا عدد 12 باقی مانده صحیحش بر 2 چند میشه؟ 12 تقسیم بر 2 6 تا 12 تا باقی مانده میشه 0. 16 باقی ماندهش میشه باقی مانده صحیح 0. ولی اگه 17 باشه درصدش رو با 2 بگیریم باقی مانده ما 1 خواهد بود، دیگه عدد زوج نیست. پس برای اینکه تشخیص بدید آیا یه عددی زوج هست یا نه کافیه که باقی مانده صحیحش رو بر 2 بگیرید. اگر 0 شد اون عدد زوجه. خیلی خوب. حالا داریم میگیم اگر نام یک ما درصدش با 2 مساویه با 0 شد، بیا چیکار بکنه؟ بیاییم مثلا اون عدد رو توی خروجی چاپش بکنیم. مثلا چی بگیم؟ بگیم مثلا print، اگه بخوایم همراه با پیغام هم باشه مثلا بگیم print، بگم the first even number the numbers is خود در واقع نام 1 رو بگیم چاپ بکنه. پس اگر عدد اولمون زوج بود بیاد در واقع یه پیغامه بده و بعد اون عدد رو چاپ بکنه. حالا الیف میذاریم، اومدیم و نبود، الیف. حالا باید بعدی رو چک کنیم. یعنی چی رو؟ یعنی نام 2 رو باید چک کنیم ببینیم آیا نام 2 اگر اولی زوج نبود. بریم سراغ دوم. اگر نام 2 درصدش با 2 مساویه با 0 شد، خب میتونیم همین پیغام رو بیاریم اینجا تکرارش کنم و اینجا به جای نام 1 چی بنویسیم؟ نام 2. و همین اتفاق برای بعدی باید بیفته، یعنی دوباره الیف میذاریم، این دفعه نام 3 رو چک میکنیم، میگیم وگرنه اگر نام 3 مون
درصدش با 2 مساوی با 0 شد، بیاد مجدد همین پیغام رو بنویسیم منتها اینجا به جای نام 3 و حالا اگر اینطور نبود، یعنی اگه هیچ کدوم اینا تا اینجا زوج نبودن، دوباره باز باید 4مین عدد رو چک بکنیم. میگیم الیف نام 4مون درصدش با 2 اگه مساوی با 0 بود، بیاد دوباره این پیغام رو چاپ کنه منتها همراه با نام 4. حالا اومدیم و هیچ کدوم از این شرط ها برقرار نشد، یعنی نام 1 رو چک کردیم زوج نبود، نام 2 زوج نبود، نام 3 زوج نبود، نام 4 زوج نبود. خب اینجا میتونیم یه else بذاریم، اینجا دیگه میتونیم بفهمیم که اصلا عدد زوجی وجود نداره. پس اینجا میتونم من یه پرینت بذارم، توی پرینتم یه پیغامی بدم، مثلا بگیم مثلا there are مثلا no even numbers، مثلا numbers بفرست، یه همچین پیغامی رو به کاربر بدیم، بگیم بین عددی که وارد کردی اصلا عدد زوجی وجود نداشت. خب یه بار برنامه رو چک کنیم، اجراش میکنم. خب میگه عدد رو بدید. ما میایم مثلا این مثال خودم به فرض میگیم خب 8 رو میدیم، 3 رو میدیم، 4 و 2. خب الان بین این عددو گفته اولین عدد زوجی که پیدا کردی. یعنی چی؟ یعنی اینجا که داره چک میکنه نام 1 ما زوجه، درصدش با 2 صفر دیگه، سریع میاد همون عدد اول رو چک میکنه و چون دستورات الزیفن دیگه بقیه رو چک نمیکنه. خب همونطوری که اینجا ملاحظه میکنی در واقع the first even number همون فلان عدد چند رو چاپ کرد؟ 8 رو برای ما چاپ کرد. خب حالا بیایم دوباره اجرا کنیم برنامه رو، یه سری عدد دیگه بدم، مثلا اینا رو 23 به فرض 16 2 و 5. خب میاد چک میکنه، اینه 23 که زوج نیست، میاد تو else if اینجا 16 رو پیدا میکنه. به محضی که 16 رو پیدا کردید عدد زوج چاپش میکنه و دیگه سایر دستورات چک نمیشن. انتر رو میزنیم. بله همونطوری که ملاحظه میکنید عددی که برامون چاپ شد عدد 16 بود. خب بیایم این آخری رو هم در واقع با هم دیگه چک بکنیم که اصلا عدد زوجی توشون نباشه، مثلا 9 3 11 به فرض 7. خب انتر که میذارم میگه there are no even numbers among the given numbers، عدد زوجی بین این اعداد وجود نداشت. پس با این الزیفای نردبانی تونستیم این تمرین رو حل بکنیم. حالا البته میشد یه مقدار خوانایی این برنامه رو بالاتر هم برد، به خاطر اینکه ما هی این پرینت های حالا تقریبا مشابه و تکراری رو داریم به کار میبریم. میتونستیم یه کار دیگه هم بکنیم. چیکار بکنیم؟ به فرض اگه من بخوام تغییری تو این برنامه بدم، اجازه بدید من اینو یه کپی بکنم بیارمش اینجا و اون بالایی رو کامنت کنم، اینو کامنتش بکنم. خب من 4 تا عدد رو بعد از اینکه گرفتم بیام یه تغییر رو برنامه بدم. چطوری؟ بیام مثلا یه متغیر رو بگیرم مثلا به نام first even، دنبال first evenیم دیگه، و به این مقدار مثلا فرض کنید که چی بدم؟ مثلا false بدم. معنیش اینه که هنوز هیچ فرست ایونی پیدا نکردم، یعنی فرض میگیرم که آقا هنوز اولین عدد زوجی بین اعداد من پیدا نکردم. این یه فرضه، فرض کردم که تا الان پیدا نکردم. خب حالا بعد از اون میام چک میکنم عدد اولمو. اگر این عدد نام 1 درصدش با 2 مساوی 0 شد، یعنی من یه عدد زوج پیدا کردم. پس میتونم بیام چیکار بکنم؟
میتونم بیام در واقع توی اون متغیر فرست ایونه مثلا فرض کنید که نام یکم رو بریزم. یعنی اینجا به جای این پرینت رو وردارم بگم که آقا بیا توی متغیر فرست ایونم چی رو قرار بده؟ نام یک، چون جواب ما نام یک خواهد بود دیگه. که اگه بخوام اصلا به این شکل کار کنیم میتونم حتی این رو هم مقدار نان بدم که دیگه این میتونه قشنگ‌تر باشه. مقدار نان بدم یعنی هنوز فرست ایونت چیزی توش ریخته نشده. وقتی هنوز چیزی پیدا نکردیم مقدارشو نان بدم یعنی چیزی داخلش نیست. این نان رو پایتون میشناسه، پس میتونیم این مقدار رو داخل متغیر بریزیم. اگر پیدا کردم، ببینید اینجا پیدا کردم، اگه بیاد داخل ایف یعنی پیدا کردم دیگه، پس نام یک رو میریزمش توی این متغیره. میریزمش توی چی؟ توی این متغیر فرست ایونت. حالا اومدیم اون پیدا نکردیم. اگر رفت توی این الیف نام دوی من اون عدد زوجه بود که باید چاپ میشد، خب باز همین کار مشابه رو اینجا میتونیم انجام بدیم. یعنی بیام بگم آقا توی فرست ایونت چی رو بریز؟ به جای این پرینت بذارید من دوباره پرینت رو انتخاب کنم، بگم بیا نام دو رو بریز. نام دو رو بریز توی این متغیره. ببین تا اینجا که گفتیم آقا چیزی پیدا نکردیم، باش هنوز چک نکردیم دیگه، مقدار نان ریختیم، انگار فرست ایون خالیه، هیچی توش نیست. اگه نام یک زوج بود خب نام یک جوابه دیگه، جوابه رو میریزم تو فرست ایون. نه، بیا دومی رو چک میکنم. اگه دومی زوج بود که باید جواب ما باشه، خب میاد دومی رو میریزم. همین ترتیب توی اینجا میتونیم این کار رو بکنیم. یعنی بیام توی فرست ایون چی رو بریزم؟ نام 3 رو بریزم اگر داخل این ایف اومده بود. اگر نام 3 من اولین زوجی بود که دیده شده بود، خب اونو میریزمش تو فرست ایون. اگر چهارمی بود یعنی هیچ کدوم اونا نبودن، خب توی فرست ایون چی میریزیم؟ نام 4مون رو میریزیم، نام 4. و اگر هیچ کدوم اینها نبود، خب اینجا دیگه مثلا فرض کنید else نمیذارم، اینو پاکش میکنم یا پیغامش رو مثلا نگه داریم که بتونیم ازش استفاده کنیم. حالا کار تموم میشه، یعنی elseifا چک میشن. خب ما که اینجا دستور چاپی ندادیم، یا نام 1 رو ریختیم یا نام 2 رو ریختیم تو فرست ایون، یا نام 3 رو ریختیم یا نام 4 رو، یا اصلا هیچ کدومشون زوج نبودن، پس همون فرست ایون نان باقی مونده. پس من باید الان بیام مقدار فرست ایون رو چیکار کنم؟ چک کنم. چطوری چک کنم؟ میگم آقا اگر این مقدار فرست ایونم این متغیره چی is not none بود، یعنی چی؟ مقدار نان توش نبود، مقدار نان داخلش نباشه. مقدار نان داخلی من که خودم نان ریختم، ولی اینجا دارم چک میکنم اگر نان نبود یعنی یکی از این عددا یا نام 1 یا نام 2 یا نام 3 یا نام 4 داخل این ریخته شده، یعنی عدد زوجی پس حتما وجود داشته. پس بیام فرست ایون رو چیکارش کنم؟ چاپش بکنم. پس اینجا میتونیم مثلا این دستوری که اینجا گذاشته بودیم اینو بیارمش اینجا، برای اینکه دیگه دوباره تایپش نکنیم. اینو یه کنترل وی بزنیم بیاریمش اینجا و اینجا به جای نام 4 چی رو بنویسم؟ فرست ایون رو بگم چاپ کن. پس اگه داخل فرست ایون نان نباشه حتما یکی از این نام 1 تا نام 4 است دیگه. خب بیا چاپش کن. اینجا میتونیم یه دونه الز هم بذاریم. این الز معنیش چیه؟ این الزی که من اینجا گذاشتم معنیش اینه که آقا این فرست ایون نان باقی مونده. که این اتفاق می افتاد موقعی که همه عددا چی بودن؟ همه فرد باشه، یعنی اصلا عدد زوجی بینشون نباشه. ببینید من نان ریختم، خب این شرط که برقرار نیست، اینم که برقرار نیست، اینم برقرار نیست، اینم برقرار نیست، چون هیچ کدومشون زوج نیستن دیگه. وقتی به این نقطه برسیم، مثلا خط 32 برسیم، فرست ایون چی داخلشه؟ اینا که ریخته نشدن داخلشون، همون نان خودشه دیگه. پس این الزا اونو داره میگه اگه همون فرست ایون همون نان باقی مونده، پس بیا بگو که آقا هیچ عدد زوجی وجود نداشته. حالا بیایم با این روش برنامه‌مون رو اجرا بکنیم.
خب مقدار رو دوباره همون رو چک میکنیم. مثلا 8 رو میدم، 3 رو میدیم، 4 و 2. اولین عدد زوجی که پیدا کرد 8 بود. خب یه بار دیگه اجرا میکنیم. 23 ردیف دوم رو دارم میدم، 16، 2 و 5. خب اولین عدد زوج بین اینها 16 دیگه. باید توی خروجی چی رو چاپ کنه؟ 16 رو چاپ کنه که چاپ کرد. اجرا کنیم یه بار دیگه. این دفعه برای عددهای 9، 3، 11 و 7 بینشون هیچ عدد زوجی وجود نداره. پس باید پیغام بده بگه there are no even numbers among the given numbers، یعنی هیچ عدد زوجی پیدا نکردم که چاپ بکنم. پس به این شیوه هم ما میتونیم حل بکنیم. به جای اینکه اون حالا هی پرینت ها رو اینطوری بیاریم تکرار بکنیم، اومدیم یه متغیر رو در نظر گرفتیم، مقدار نان بهش دادیم. حالا اگر عدد زوجی پیدا کردیم که خب اون عدد زوجه رو می‌ریزیم داخلش، اگر پیدا نکردیم که همون نان توش باقی میمونه. و بعد از اینکه این الزیفا تموم شد اومدیم چک کردیم که ببینیم آیا داخل فرست ایونه نان باقی مونده یا نه، یه عددی داخلش. اگه یه عددی داخلش پس یه عدد زوجی پیدا کردیم چاپش میکنیم. اگر هم که نان باقی مونده بود یعنی اصلا عدد زوجی وجود نداشته. بسیار عالی. تمرین رو یه بار به هر دو روش برای خودتون بنویسید، مرور کنید. دستورات الزیفای در واقع متداخل براتون پی در پی یا در واقع نردبانی براتون جا بیفته که توی تمرینات بعدی دیگه کم کم بتونید بهتر باشه ارتباط برقرار کنید و دیگه مشکل آنچنانی نداشته باشید. بسیار عالی. وقتتون رو بیشتر از این نمیگیرم. تا جلسه بعدی.